سلام، خوش اومدید به همین گیم شو و State of Play Last of Us Part 2. خب بچه‌ها من بالاخره برگشتم، همونطور که قول داده بودم به محضی که اینترنتم ردیف شد برگشتم و با چه چیزی هم برگشتم. سونی داره میترکونه با State of Play Last of Us Part 2. هفته پیش گوست آف سوشیما رو داشتیم، این هفته Last of Us Part 2. منم خب میگم دیروز اینترنتم تا راه افتاد براتون فاینال فانتزی‌ها قسمت‌های نهاییشو گذاشتم و خب امشب همراه با این استیت اف پلی قسمت آخرش رو هم گذاشتم که حتما پیشنهاد میکنم برید ببینید. اگه حتی قسمت‌های قبلیش رو ندیدید، این قسمت پایانیش خیلی باشکوه تموم میشه. میگم دیگه آره این فاینال فانتزی رو از دست ندین قسمت آخرشو. اما برسیم به موضوع برنامه این هفته Last of Us Part 2 که صبر ندارم ببینم چه کرده. اول دو بودم نگاش کنم نگاش نکنم چون میخوام کاملا چی میگن کور برم داخل، یعنی نیده باشم هیچی ازش. ولی خب هایپ نمیذاره، یک ماه نمیتونم صبر کنم و استیت اف پلی نمیتونم دست بدم و این یه ویژه برنامه لاست اف اسیه. بعد از اینکه اینو دیدیم احتمالاً میریم اون گیم پلی، تریلر گیم پلی هم هفته پیش براش اومده بوده، اونم میریم نگاه میکنیم و بعدم میخوام بریم لیمیتد ادیشن باندلش رو ببینیم چی ساختن. چون میگم من هیچ کدوم رو نگاه نکردم به خاطر اینکه میگم کلا لاست اف اس رو بلاک کردم تو زندگیم، ولی خب این استثناء. پس با هم دیگه میخوام بریم یه نیم ساعت 45 دقیقه حسابی حال کنیم. ولی حالا بریم استیت اف پلی لاست اف اس 2 رو شروع کنیم. I know you wish things were different. میدونم که می‌خواستی چیزا تغییر عوض می‌شد. I wish things were different. امیدوار بودم که همه چیز متفاوت بود. But they ain't. ولی چیزا متفاوت نیستن. Please stop. لطفاً خواهش میکنم تمومش کنید. سونی اینتراکتیو انترتینمنت تقدیم میکند ناتی داگ. حتی فکر کنم این همون تریلر قبلیشون فعلا تریلر داستانی هست. من فردا دارم میرم. To do this smart, we'd be leaving Jackson vulnerable. So they just get away with this? میخوای بذاری هم تو ول کنن برن؟ How'd you find us? چطوری ما رو پیدا کردی؟ You can't stop this. نمیتونی جلوی اینو بگیری. فکر کنم حالا میخوایم بریم گیم پلی این تریلر رو ببینیم که یعنی اینو با چی ساختن. But not at any cost. اون 20 دقیقه استیت اف پلی دیگه. مثلا موزیک چو ببینیم، موزیکا عجیب جدیده. I really hope you make it. اینا رو توی همون ویژه برنامه خوش ترجمه کردم. حالا میخوام تون بگم خراب میشه. صبر ندارم یه چه میدونم 20 روز دیگه بریم بهتر کنش. در ضمن سایت ها الان دارن اینو بازیش میکنن و به زودی ریویوهاش هم میاد. الان سایت های بزرگ همه لاست اف اس دارن و دارن ریویوش We could میکنن. have killed you. ما تونستیم تو رو Maybe you بکشیم. should have. شاید باید این کارو میکردیم. The Last of Us Part 2. خب وای موزیک گوستاو. I'm Neil Druckmann. من نیل Vice درکمن President of هستم، Naughty Dog and the director of The Last of Us Part 2. معاون We're just ناتی a few داگ weeks away from launch و on June کارگردان 19th, when the Last of game will Us. finally be in your hands. بازی در 30 The wait خورد has been long, and we're extremely grateful for your patience, گرافیکو ببین. especially now in the midst of these unprecedented and challenging times. سرزد ترکون We رد hope you're all دادو. taking care of yourselves and that you, your friends, and your loved ones are doing well. وای Because زد of رد these دادو extraordinary ترکون. circumstances, we can't be together in this final stretch and share the experience like we usually would. So today we're trying something different. Something we've never done before. میگه این بار یه کار جدید امتحان کردیم، یه کاری که تا حالا نکردیم. مثلا میگم معمولا Over the میدادیم next 20 دمو رو minutes که or so, بازی we're going کنید، to ولی give you خب an in-depth look into what awaits you in The Last of Us Part 2 میخواد یه نگاه عمیق از چه چیزی که در انتظارمون در لاست اف اس بهمون نشون بده. and story. And to cap it all off, we'll be showing a never-before-seen, lengthy gameplay sequence. میخواد یه گیم پلی که تا به حال دیده نشده نشون بده. یه گیم پلی که تا به حال نشون ندادن میخواد نشون بده. I don't know what happened. I was supposed to take her to the fireflies and walk away. They were actually going to make a cure. اونا داشتن یه درمان درست The می‌کردن only برای اون. catch. تنها مشکل اینجا بود که
It would kill her. مجبور بودن الی رو بکشن برای که اون درمان به دست بیاد. The Last of Us Part 2 picks up Ellie and Joel's story several years after the events of the first game. چند سال بعد از نسخه اول داستانش Ellie and ادامه Joel پیدا have settled میکنه. in Jackson, Wyoming, amongst a thriving community of survivors. الیو توی With the شهری threats of به the اسم world جکسون kept outside the هستن. town's walls, Jackson has been able to find relative peace and even stability. Ellie is now جکسون 19, lives on her own, and has been able to forge lasting relationships within the community. Scale of 1 to 10. How would you از درجه 10 rate صفر our 1 تا kiss 10 from last night? به بوسمون چه امتیازی میدی؟ However, this peace is short-lived. میگه ولی Jackson این and بخشای Ellie suffer a آرامش violent بخشش and کوتاهه. traumatizing event. Ellie sets off back into the treacherous outside world in search of retribution and justice. الی دوباره به دنبال Her journey will take عدالت her to new میزنه parts of the توی country طبیعت previously unexplored in The Last of Us. و وارد The story spans مکانهایی multiple میشه که seasons قبلا and توی climates. لست‌آفاس دیده From the نشده. snow-capped mountains of Jackson از مکانهای to the lush برفی Pacific Northwest. تا مکانهای جنگلی و Each introduces a wide range of exterior and interior environments for you to navigate and explore, rendered in meticulous detail and unprecedented scale with the latest iteration of the Naughty Dog engine. ناتی داگ Our goal انجین. was to make these environments not only beautiful, but feel as grounded and authentic to the cities they're based on as possible. میگه هدف ما جدای از اینکه زیبا کنیم محیط ها رو این بود Much که of the story اونا رو unfolds in what remains of واقعیشون Seattle, کنیم. a massive former quarantine zone. Its locales are incredibly diverse, spanning a dense city center open with a world skyline شده of towering بازی. high-rises to the beautiful suburbs and stormy waterfronts that surround it. The city واو. exhibits drastic shifts in architecture, elevation, and weather. And with Part 2, we've introduced new traversal mechanics that afford greater exploration and ways اوپن to ورد navigate شده. threats. واو. Ellie is not only able to climb and jump over gaps, but she can use ropes to scale الی نه vertical تنها میتونه terrain or بپره swing over حتی میتونه از obstacles, allowing تناب you هم to discover new استفاده areas, کنه. resources, and side narratives. اوه شت. These more open شد environments also create new Uncharted. strategic considerations in combat, whether it's to get the jump on enemies or bypass them entirely. The Last of Us Part 2 features some of the largest environments we've ever created. Horseback riding will allow Ellie to quickly cover some of these expansive terrains. چه اسب خوبی. Some streets are so flooded that a boat is required to navigate. و بعضی از رودخونه‌ها اینقدر عمقش زیاده مجبور However, از قایق the استفاده world of کنه. The Last of Us is as lush and inviting as it is deadly. با اینکه دنیاش As Ellie زیباست ولی uncovers the path خطرناک to هم finding هست. those who have wronged her, she must face the many threats of this unknown city. In the wake of the pandemic and the fall of the quarantine zone, Seattle has become a war zone, where two سیاتل warring تبدیل factions شده find به themselves in an ongoing میدون conflict جنگ. for دو territory گروه and مختلف دارن با هم resources. درگیرن توی اون دو منطقه. One of these groups is the Washington Liberation Front, otherwise known as the WLF. یکی از این گروه ها The WLF WLF are a militia هست. group that began as resistance to the military occupation of Seattle and eventually wrestled control of the city from them. They are highly trained, organized, اینا یه and نیروی شبه well-equipped with نظامی weapons they stole from the army. و They occupy اسلحه much of the هاشون city, خفنه. imprisoning or killing WFL. trespassers on sight. Hey, we got another trespasser. A girl. Did you see her? اوه این با هم داشتن صحبت می‌کردن میگفتن یه دختر رد شده از مرزمون. On the other side of this bloody conflict is a group of religious zealots called the Seraphites. سرفایتس اسکارز Defined اینا by یه the گروه self-inflicted مذهبی deep هن. cuts that they bear across their faces. اون طرف قضیه درگیری هن. یه طرف Like the WFL هست یه WLF, طرف they're اینا. deeply tribalistic and territorial. They're known for being stealthy, using overgrowth as cover, and they use more silent weapons like bows اونا and خیلی arrows. مخفی کاری هن. خیلی سلاح‌های مثل تیرکمون دوستا استفاده میکنن که صداش کم باشه. یه گروه مذهبی هن اینا. But beyond this Oh. conflict among survivors, the threat that originally brought the world to its knees is very much present. Every human is in danger of falling victim to the هنوز infected. قضیه چیز هم هست داره میگه هنوز اون قضیه ویروس هم وجود داره در بین این There are the درگیری ها. recently infected runners who are more numerous and aggressive in this game. The پسر blind but extremely deadly clickers, and the stalkers who sneak and hide until they're ready to attack. کلیکرها و Surprising their victims with استاکرها. extreme agility and brutal violence. The Last of Us Part 2 introduces new stages of infected, such as the Shamblers.
Large, این یه heavily armored نمونه enemies جدید that are از covered in pus. اینفکتد هاست، اونایی Upon که getting close با to you, they ویروس. expel a corrosive spore cloud این یه نوع that جدیده. burns its victims. But our most terrifying and lethal new forms of اما infected جدیدترین و will have to wait until you خفن‌ترینش play the game for yourself. باید صبر کنید تا بازی بیاد. این صداشه. Overcoming these threats will require careful consideration of how you approach every اصلا combat دوزیاتو encounter ببین. and how you leverage Ellie's unique skills, equipment, and the environment to your ببین سگه advantage. تشخیص داد که این اینجاست. Let's get in there. The WLF patrol the streets of Seattle with guard dogs, which are capable of detecting and following you, میگه even سگا while in میتونن cover. حتی اگه تو کاور هم باشی میتونن They پیدا can pick up کنن. your scent از and بوت alert their میفهمن. handlers to your presence. از بوت میفهمن میتونن به صاحبشون Listen خبر mode will بده. reveal your scent trail, so keep moving and cause distractions to avoid detection. این مسیر بوی ماست. میگه یه کاری بکنید که 25 years حواسش after پرت the بشه. pandemic began, the world is completely overgrown. Use tall grass to hide from enemies and go prone to stay out of sight. However, this form of analog stealth means you're never fully hidden. If enemies get close enough, they can discover you, even in grass. میگه When Ellie is 25 سال overwhelmed, گذشته و running away is گیاها a vital خیلی زیاد در اومد. ولی You میتونید can also break ازشون class استفاده کنید or که برید توشون crawl قایم through tight شید. spaces to ولی find خب new اگه بهتون paths خیلی نزدیک or بشن areas to تشخیصتون میدن. evade اینجوری نیست که or take on کاملا enemies. پنهان باشین توی In any علفا. given combat situation, you can flee an encounter and re-establish stealth to regain the میگه advantage. در هر If درگیری you اگر absolutely دیدین have to fight your way خراب out, شد there are a variety of فرار tools at your کنید disposal. دوباره به صورت Ellie's more مخفیانه ادامه agile بدید. than most of her enemies. She could sprint and quickly dodge incoming attacks. اصلا Learning قیافه how ها رو opponents ببین attack with جزئیات different قیافه. weapons and mastering the timing of your dodges will prevent you from taking damage and create opportunities to counterattack. You can use throwable items or well-placed shots to stun enemies before dealing a killing blow. خونو ببین. خونی که میپاشه بیرون رو ببین. Using them as a shield to protect yourself or buy some time to figure out the next قیافه ها move. رو ببین. Ellie isn't always alone on her journey. Allies will take part in helping you navigate the environments, spot enemies, and meaningfully help you in combat encounters. میگه الیف تنها نیست همیشه. بعضی وقتا با دیگه کسای دیگه هم هستی. این پسر ژاپنیه با همونه مثل که بس از ضربه که میخوره قشنگ حس میکنی ضربه خورد. کلیکر. Between the human survivors and the roaming infected, there will be times where multiple threats are present, creating new strategic considerations. بعضی وقتا هم با انسان‌ها درگیرین هم با این جک جونورای ویروسی‌ها. باید استراتژی‌های مختلف استفاده کنید. Or find ways to pit them against each other. میتونی مستقیم باشون درگیر بشی یا اینکه بندازشون به جون هم دیگه. الان کلیکره میاد سمت اینا. Flee as they fight or wait until their numbers have thinned out and engage with whomever's left. میتونی منتظر باشی که تعدادشون اون بهشون حمله کنه و تعدادشون کم بشه یا همون اول شروع کنی به حمله. هی الان شده اون بازی که من آرزوشو داشتم. Our goal is to create خودمو بزنم تو unparalleled نقشش. tension, coupled with deep systems that give you greater control and influence over your journey. ببین As you دقیقا play, you'll چیزاش be able مثل to invest آنچارتد in a شاره. broad collection of crafting items, weapon, and player upgrades through training manuals Crafting. scattered throughout the environment and scavenging for ingredients. حالا شد این میگم به These این skills and میگم. upgrade manuals cater to a variety of playstyles, and the choices you make will create your own distinct experience. هر کسی با نوع اون We آپگریدایی که also میکنه wanted to نوع extend that بازیش agency تغییر and میکنه. personalization to your weapons through our new workbench system. Scavenge for parts to modify and improve your weapon's performance and attributes, all of which are visualized and become part of your character. میگه همه چیزایی هم که آپگرید میکنی ویژوالایز، یعنی مثل این مثل این چه میدونم این چشمیه یا هر چیزی که چیز آپگرید اینجوری نیست که فقط یه عدد بره بالا. این خوبه. حالا شو. Survival will also require using the parts and ingredients that you'll find in the environment, which can be crafted into a wide range of defensive and offensive items, like proximity mines, چقدر چیز explosive داره. arrows, pistol suppressors. اوه and مخفی more. بازی عشق من. مثل اینا چیز لوازمی که برای مخفی بازی نیاز داریم. یک کمتر از یک ماه دیگه عشق قراره بکنیم. All of these gameplay systems are meant to immerse you in the world
and make you feel in lockstep with تمام Ellie's این emotional سیستم‌های گیم journey. پلی شما رو میخوان غرق کنن در این دنیا تا شما این سفر رو حسش کنید قشنگ. دقیقاً. As we've said before, همونطور this که is قبلا Naughty Dog's گفتیم largest, این most ambitious game. بزرگترین و It may seem like we خفن‌ترین cover a lot, بازی but we've only scratched the surface of what it's like to play The Last of Us Part 2. شاید به نظر برسه ما خیلی چیزا بهتون گفته باشیم ولی این تازه سطح اون چیزی که بهتون شدیم. On June 19th. صبر نداریم که این چیزایی که اجراش کنیم خودتون ببینید در Until then, سی here's an خورده. extended sequence of never before seen gameplay. تا اون موقع یه Enjoy. قسمت از گیم پلی بازی که تا به حال دیده نشده. برو بریم. بابا این نسل بعده، این لام هستم، این پلیستیشن 5 دیگه خداییش. اوپن بورده. ایوه من بهتون گفتم بازی های ناتی داگ فقط به خاطر داستانش نیست که ناتی داگ شده، خاطر این چیزاست، این توجه به جزئیات. پیداش کردی؟ من دنبال ما میگردم، میگه در این منطقه رو میگردیم، امیدواریم این اطراف باشه هنوز. اون WFL هستن یا اسکارا گروه مذهبیه؟ لعنتی دارن از چی صحبت میکنن؟ کیه؟ سر طراحی مراحل ببین، از بیرون اومدیم داخل بدون هیچ لودینگی. بیا اینجا ببینم، داری آهنگ گوش میکنی، قیافه رو ببین. صدا در نیار، دست بالا. داره PS بازی میکنه. دختری به اسم نورا رو میشناسی؟ آره. این کجاست؟ توی بیمارستان. کجای بیمارستان؟ جزئیات تصویر شده، میگه طبقه بالاست. ای عوضی. خودت خواستی، منم خواستم بکشم. پسر تو کدوم بازی دیده بود اینجوری خون بپاشه بیرون؟ این آهنگ چه بازی بود؟ آهنگ هاتلاین میامیه. آهنگ هاتلاین میامیه خداییش. ای دا داشت PS ویتا بازی میکرد، خیلی باحال بود. Word is we're almost wrapped up. Good. I got my girl waiting for him for 5. You shitting me? They put you with Joe again? Hey, we get the job done. I bet you do. Oh, this is not fair. I'm telling you, man. ببین چه قشنگ تفنگ ور میداره. So much easier. تفنگ ظاهر نمیشه، I'll keep that قشنگ in mind. ورش میداره. چیکار کرد؟ خفه کن براش گذاشت. یه چیزی بس سرش. Hope that's our guys executing us. اینا اسکارا هستن، میگه اسکارایی دارن نزدیک‌تر میشن. این حرکت رو در بازی من، در واکتور من زیاد خواهید دید. با خفه کن هدشات. Oh, no way. Not after what went down last time. Even Isaac isn't that crazy. It's what I heard. شت اپ خفه شو. باشه آروم باش. ای عوضی همشون هم اینقدر وحشیان، اصلا فقط میگن آروم باش، میخوان سریع خیانت کنن بهمون. یعنی چی میگن؟ بکشنمون، خیانت نه. هدشات برد تو کلش. آخه فهمیدم. ببین تیر که میزنه دود تیره تو هوا میمونه. این چیه؟ چوبه؟ خیلی خوبه که اینجوریه، خیلی خوبه که سریع میتونه کرافتینگ کنه. این یه بازیه، قرار نیست فقط بتونی توی یه جای خاص کرافتینگ کنی، قراره در حین بازی بتونی تون تون بزنی بازی تو بکنی، نه که گیر چیزای دیگه باشی. خوب انتخابی کردن، خوشم اومد. نه
سگر از سوزون لعنت. مشکل دارم من یه مقدار مشکل دارم با این بازی. نمیتونم من سگ نمیتونم بکشم. اون سگه خودش انتخاب نکرده که همراه اینا باشه. اونا انتخاب کردن آدم بدی باشن، ولی اون سگه انتخاب نکرده که با اونا باشه. ولی خب شنیده بودم گفته بودن که میتونید نکشید، اصلا اجباری نیست، اصلا میتونید بیهوششون کنید. یه ببرد اصلا عشق میکنم با این سبک تیر زدنش. تفنگره یه گوله روش برداشتیم. حالا تیر کمونو در بیار. ببین چقدر چیز میز میتونی همینطوری. و ببین از کجا شروع کردیم تا اینجا یه لودینگ نداشته. دیدمون تعجب کرد. ببین اینجوری هم نیست که سریع پیدا میکنن. اون چون مرد دیگه نمیتونه جای ما رو بهش بگه. حالا بازی های دیگه بود اونا به حال پیدا میکردن. ببین اصلا رحم هم نمی کنیم. همین تو همه رو داریم میکشیم. الی شده ماشین کشتار، اصلا همه رو داریم میکشیم. خلاص این تو صورتش. اصلا دود تفنگه رو ببین. دود تفنگه رو ببین قشنگ میمونه تو هوا. ای لعنتی ها. اصلا این چقدر واقعیه. انگار واقعا درگیری هستی. لعنتی یه راه دیگه پیدا کنید. میتونی موتور بغل خاموش کنید؟ چی؟ قشنگ من پله میره بالا، کیلویی نمیره بالا. ما داریم بیمارستان پیش اون دختره که اسمشو پرسید. نیکول بود؟ کی بود؟ You, Nora? نورا. داریم پیش نورا. این نوراه. خیلی خوبه که درگیریمون با آدم هاستی اون قضیه کلیگرها اونا کم شده. When Isaac talks to us about this, I'm getting tired of this. Nora. دیگه دارم خسته میشم. نورا. I'm not going down for her, man. من به خاطر اون نمیرم پایین. من به خاطر اون شکست نمیخورم. نورا کی حالا؟ الان یه دون لودینگ هم نداشتیم. همینطور داریم بازی میکنیم. و این یعنی غرق شدن تو محیط بازی دیگه. وقتی لودینگ نباشه یعنی غرق شدن تو دنیای اون بازی. جیغ نزن. اونو بذارش زمین. You remember me? من یادته؟ آره یادته اون کاری که با هم کردین. چه انتقامی بگیریم پسر. ببین چی کار با همون کردن که الی میپکونه یا همه رو با چاقو میزنه سک صورتشون. عشقم گوستاو سانتوئلا. عشق کردم. خب بچه‌ها یه ویدیو گیم پلی دیگه هم هفته پیش اومده بود. اونو من ندیده بودم. حالا ببینیم چیه.
یه گیم پلی ما give you as جوریه که many میخوایم شما رو interesting غرق کنیم actions توی اون باز. to survive in this world and overcome obstacles. And obstacles could be infected, it could be other people, it could just be the environment, it could be و در این rushing مسیر water. ممکنه شما با دیوارهای روبرو میشین، با آدم‌ها، با این چیزای But more than anything, it needs to سمی put you in Ellie's shoes. That you're روبرو experiencing what میشین Ellie's و خود experiencing, محیط. making you feel ولی what she بیشتر از هر feels. چیز 'Cause اینه the که more ما we do بذاریم that, شما رو the جای الی، more the که emotional beats of the حس story کنید work چه for us. حسی And the داره more they تو work for us محیطی in که this هستی. very unique way that only works in video games. حسی که فقط توی بازی ویدیوی قابل القاه. دقیقاً شما دارین با The کنترل. gameplay philosophy of The Last of Us Part 2 is putting you in the shoes of Ellie. And فلسفه گیم پلی لاست آف اس 2 در اینه که شما رو بذاره در نقش الی، یعنی چیزی که من دنبالشم. everything that means. It means giving you a threat constantly, as this world has. It means giving you the hard choices. Because this این یعنی اینکه همیشه در اطرافتون احساس خطر کنید و اون تنشی که تو دنیای اون وجود داره بر شما هم باشه که شما بتونید خودتون بزنید جای اون دیگه، غرق شید توش. game takes place in such a hostile universe and our characters are pushed to do really difficult things. We want to put you in alignment with those choices. We want you to understand how hard certain decisions were for these characters because they're hard. میگه کاراکترهای ما، شخصیت‌های ما توی محیط خیلی خشن هستن و این خشونت این محیط باعث میشه که شخصیت شما که شما دارید کنترلش می‌کنی بعضی وقتا لازم باشه یه انتخابای سخت بکنن و این انتخابای سخت به شما القا بشه که شما بفهمید اون محیطی که الان توش هستین چقدر خطرناکه و چه انتخابای متفاوت و خطر بدی میتونید، مثلا اینکه بکشی یه نفر یا نکشی باید بگیرید. For you. سخت کنه این انتخابا رو برای ما. I would say the overarching philosophy of how we approached designing the game mechanically is how can we take things to the next level. میگه بخوام به طور خلاصه بگم نحوهی که ما با این بازی نزدیک شدیم، یعنی اینکه اپروچ ما، این هدف ما توی این بازی این بودی که چجوری همه چیزو به یه لول بعدی ببریم، یه سطح بعد دیگری از گیم پلی برسونیم که تا به حال مثلا وجود نداشته. حواسش پرت شد، یه دونه خورد. Everything kind of comes out of the story. همه چیز از داستان نشأت میگیره. How do we do it through systems? اینکه چجوری با سیستم‌های مختلفی که تو بازی داریم چجوری انجامش بدیم. اولین چیز اینه که شما اون فشار زنده موندن رو حس کنید. Survive by the skin of my teeth. How do I use all the scrap around me? چجوری با کمترین امکانات بتونم زنده بمونم. Any kind of bullet, any kind of rag, any kind of bottle of alcohol. هر چیزی که تو محیط پیدا می‌کنین، یه شیشه نون، یه شیشه مشروب یا یه تیکه پارچه، اینا رو چجوری اسپاک کنم که بتونم برای زنده موندن خودم استفاده کنم ازشون. How do we give you that sense of being a survivor in this world? چجوری این حس رو بهتون بدیم که شما یک بازمانده توی این دنیا هستید، کسی که می‌خواید دوام بیارید. این همون چیز جدید است. Ellie is very small compared to Joel and more nimble. الی در مقایسه با جوئل که خب شخصیت نسخه اول بود خیلی کوچیک‌تره، برای همین فرستره. How do we make you feel like you're not the strongest person in the room, but you still should be able to rise to the challenge and survive? چجوری باید این حس رو شما بدیم که درسته شما قوی ترین فرد توی اون اتاق نیستین ولی میتونید به چالش روبرو بشید و ازش بگذرید با فکر و اینجور چیزا. You know, a fight with a bunch of people that are all bigger than you. در مبارزه با یه سری آدمایی که خب خیلی از شما بزرگترن. Therefore, it meant creating a character and systems and mechanics that allow you to be much more nimble. برای همین ما یه سری کاراکترها، یه سری سیستم‌های بعد ایجاد می‌کردیم که با یه شخصیت فرز و کوچولو موچولو مثل الی که دختره مثلا نحیفه ولی سریع میتونه عمل کنه بخونه، اون سیستما با این سیستم مبارزه‌ای ترکیب بشه و یه سیستم جدید به وجود بیاد. And that's where we added a jump button. و اینجا بود که بهش دکمه پرش اضافه کردیم. In the first game we had a clamber button, but not really jumping. میگه تو شماره اول شما فقط از چیزا بالا میرفتیم ولی پرشی در کار نبود، اینجا داره میپرید. Ellie can jump. The combat scenarios are much more vertical where Ellie can use elevation to her advantage. اینجا میتونید بپرید و همین باعث میشه که سناریوها یا حالات مختلفی که مبارزه میتونه داشته باشه ورتیکال بشه، یعنی افقی باشه، عمودی باشه.
و خب شما مثلا میتونید یه جایی رو زمین برید جلو یا بپرید بالا و به صورت چه میدونم از رو سقف و این چیزا بزنیشون. Prone is a huge one. Prone, obviously, it means to lay flat on the ground. Something so simple, again, something that in real life you'd be able to do. این خوابیدن روی زمین یه چیز خیلی بزرگه توی این بازی، درسته؟ خوابیدن روی زمین، اینکه چه تأثیر زیادی تو گیم پلی بازی داشته. Letting the player have access to all their weapons, all the items, crafting, everything while in that position, and it just creates so many more emergent things in gameplay. اینکه به پلیر این قابلیت بدیم که با اینکه در وضعیت پرونه، یعنی خوابیده روی زمینه، بتونه به تمام اون اسلحه‌هاش، سیستم کرافتینگ دسترسی داشته باشه و خب همین کمک می‌کنه که بیشتر ایمرز غرق بشه تو اون دنیا. Now that we have this other state that the player could be in, which are very low to the ground, how else can we use this other than just hiding in vegetation? We're like, well, there's a lot of man-made things or different structures that have collapsed. میگه حالا که ما یه سیستم جدیدی به اسم پروم داریم که روی زمین میتونه بخوابه، فقط قضیه نیست که مثلا توی علف ملفا بتونه قایم شه. حالا ما میتونیم از مثلا چه میدونم یه ماشینی که توی اون محیط، یه سری آبجکت هایی که تو محیط هم و میشه رفت زیرشون استفاده کنیم برای مخفی شدن و اینا، و اونا هم جزئی از گیم پلی میشن. That allow just enough space for you to crawl under, and which means that now, as enemies are looking for you, you can crawl under things and hide, and it's just one more way to assess your environment and use it to Ellie's advantage. اینم یه بعد جدید از گیم پلی اضافه میکنه که هم انمی‌ها، دشمناتون میتونن برن زیر اونا قایم بشن و اونجا رو جستجو کنن، یعنی اونا میان اونا رو میگردن، واقعا اینجوری نیست که تو بتونی بهشون قایم بشی. و خب به شما مکان بیشتری میده که تو اون محیط بتونید بیشتر مانور بدید و محیط رو بیشتر چیز کنید، بررسی کنید برای اون استراتژی مخفی بازی که میخوان انجام بدید. بیشتر میگم بازی کاملا بر پایه مخفی بازیه. البته میتونی بکش به جلو، ولی خب دیگه گندش تو بازی به نظرم. Now because you can hide under things, we gave the enemies, we made them smarter and gave them the ability to look under things. So while you might hide somewhere and be safe for a while, eventually they're going to start looking under stuff, and if you're hiding under a truck and they spot you, they're going to yank you out and then try to kill you. این همون دموی بود که اون دفعه دیدیم و هممون تعجب کردیم، واو این چیه قضیهش. میگه حالا که ما این زیرا میتونیم بریم، ما هوش مصنوعی رو یه جوری کردیم که خب یه مدت دنبالتون میگن و بعضی اینکه پیداتون نکنن شروع میکنن به زیر چیزا مثل کامیون گشتن اینا، و اگه پیداتون کنن اینجوری میکشنتون بیرون. واو پسر اینا واقعی بوده. خیلی خود من باورم نمیشد، گفتم پسر این چجوری ممکنه همین چیزی. Dodging is a big one because now with dodge, anytime you're in a scuffle, you have a chance to get away. You have a chance to counterattack. It lets escape be an option as well. میگه داج زدن چیز بزرگه. این به شما این قدرت میده که شانس اینو داشته باشین که از ضربات فرار کنید، جا خالی بدید و حمله کنید و حتی فرار کنید از اون کلا. یعنی کلا یه داج بدید و سریع فرار کنید. اینجوری نیست که مثل بازی قبلی میزد یا میخورد یا نمیخورد. میدونی میتونی داجش بدی، یعنی اگه نخوره داج میتونه بکنه. Sometimes you just gotta run. And that is another part of this world which is بعضی وقتا شما باید فرار کنید، قرار نیست همه رو بکشید. You just have to get away. فقط فرار کنید، فرار میکنه. Partially hidden or you're in grass, that means people from afar can't see you, but people from closer can kind of see you. They will eventually acquire you. You're not completely hidden when you're in grass. این چه نکته جالبه. میگه وقتی توی گراس توی علفا هستین، اونایی که دورن خب داره از دور از بالا شما رو نگاه میکنه، میبینه شما رو، ولی اونایی که نزدیکن به این معنی است که اونا شما رو نمیتونن ببینن و طول میکشه نسبت به اونی که اون بالا وایسته که شما رو تشخیص بدن. میگه رفت توی علفا. و این شما رو به عنوان یه پلیر ترغیب میکنه که بیشتر به محیط اطرافتون آگاه باشین که چه خبره. و نکته هم بگم، اون دیدی اون زنه تا رفتیم تو علفا گفت که به شخصیت دوتا دشمنه به هم گفت که رفت توی علفا قایم شد. این خیلی این چیزا جدیده. هیچ با کمتر بازی دیدیم که اینجوری به هم بگن کجا رفت قایم شد. Jump, prone, dodge, all these things feed into both exploration and combat because it lets us expand the space. The size of spaces can be bigger, the intricacy of spaces can be more complex, and it still works exactly as you would expect. تمام این پرش‌ها، داج زدن‌ها و پرون‌ها و اینا، خوابیدن رو زمین‌ها، ما کمک می‌کنه که یه محیط‌های خیلی بزرگتر و پرجزئیات‌تری درست کنیم که استراتژی‌های مختلف برای مبارزه بتونیم توش انتخاب کنیم. هر کسی به روش خودش بتونه از اون استراتژی استفاده کنه. So when it came to our level design, we really wanted to challenge ourselves to make a world
that really felt like a real space as much as we possibly could and didn't feel like a series of combat encounters and exploration spaces and then combat encounters. این خیلی داره نکته جالبی میگه. سیستم لول دیزاین ما اینجوری بود که ما می‌خواستیم دنیای یه جور واقعی باشه، اینجوری نباشه که مثلا شما از یه جایی رد میشید میرسید به درگیری بعدی، از اون میکشه همه رو، یکم دیگه میره جلوتر درگیری بعدی. نه، کاملا حس کنید توی دنیای واقعی قدم میزنید و یه دفعه درگیری پیش میاد، حالا اون درگیری رو چجوری ردش میکنید و ادامه میدید به مسیرتون. That felt like a hall of horrors or something, but something that really felt like a space that you could explore that seemed like a legitimate urban environment. یه جایی که کاملا واقعی باشه، مثل محیط شهری واقعی. Even more open than it was in the first game, which for us at the time was pretty open. میگه و این به ما چیز کرد که ما خودمون رو هول بدیم به سمت اینکه یه محیط بسیار بازتر حتی نسبت به بازی اول بسازیم، چیزی که مثلا میگه اون موقع برای ما یه چالش بود و الان حتی از اون هم جلو زدیم. In this game, we've gone so far in making the level design open that there are actually entire story moments, entire combat encounters, like full scripted sequences that you may completely miss. میگه و انقدر محیط ها و سیستم لول دیزاینمون اوپن و بازه که احتمال داره بعضی از بخش های داستانی بازی اصلا از دست بدید. مثلا یه محیط رو نرید سمتش و اون بخش رو از دست بدید، نه که بخش داستانی مهم، ولی یه چیزی اونجا هست که اگه برید مثلا یه جستجو کنید، کنجکاوی کنید توی محیط، یه چیز جدید پیدا می‌کنید و ممکنه اون رو اصلا از دستش بدین، برخلاف بازی قبلشون که همه چیزا رو تقریبا می‌دیدین. یعنی یه جوری طراحی شده بود مراحل که شما بالاخره همه نکات رو می‌دیدید، ولی اینجا خیلی نکته جالب بود که چیزایی هست که شاید اصلا میس کنید، از دستشون بدید. There are things that we feel like even though a portion of our player base may never see these things, the fact that when you do encounter them you feel like you discovered them, it lends them this charm and this magic that I think is unique to games, that you know this happened to me because of what I did and what the place I explored to. ببین عجب حرکتی زدم. میگه ما می‌خواستیم یه جوری این کارو بکنیم، شاید خیلی از گیم، یعنی این باز کردن محیط رو شاید خیلی از گیمرها هم مثلا اینا رو نمیدیدن، ولی خب اونایی که میدیدن میتونستن مثلا بگن اوه من اینو پیدا کردم، این یه تجربه خاص بوده برای من، شاید خیلی دیگه اینو تجربه نکرده باشن و این یه سری برای اونایی که دوست دارن محیطا رو بگردن مثلا من چیز کنیم، ترغیبشون کنیم به جستجو. الان دیدیم مثلا کشوهر کشیدیم توش تفنگ بود، میدونی اینجوری منظورش. خیلی داره چیزای جالب. Crafting is very much about a payoff to exploration. Meaning that when you enter new spaces, you want to look around for supplies. You want to open drawers and cabinets and look for different things that will allow you to craft either items that can help you heal. میگه کرافتینگ برای اینه که به اونایی که به جستجو تو محیط علاقه دارن جایزه بدیم. این که میرن توی قفسه ها رو میگردن، کشوها رو میگردن، اینا یه چیزایی گیرشون میاد که بعدا میتونن کرافت کنن و چیزای جدید گیرشون بیاد. ایول. پس ببین انگیزه برای کرافتینگ، نقطه منفی بازی یک این بود که شما هیچ انگیزه برای کرافتینگ و آپگرید کردن نداشتید، ولی اینجا انگیزه ایجاد میکنه. That can help you attack multiple enemies at once, such as the Molotov or the landmine that میتونید مثلا چیزای خفنی مثل کوکتل مولوتوف بسازید. weapons like a silencer for her pistol. میتونید خفکون برای تفنگتون بذارید. و تفنگ‌های مختلف بسازید. Choices and overlaps that you can do in any moment in on the fly. We try to be a game that wants you to make a lot of different decisions in combat as possible. And the way that we've expanded the recipe roster and all of the recipes and how they interact with each other is carefully chosen for the different ingredients and making sure that you always have these interesting decisions to make. که برای جوری این سیستم کرافتینگ رو طراحی کردیم که وقتی توی محیط میرین انتخابای مختلف داشته باشین که چجوری به اون محیط نزدیک بشید، یعنی چجوری باهاشون درگیر بشید و خب هر کسی نسبت به استراتژیاش میتونه اون کرافتینگ های مختلف بکنه. حالا دیدی مثلا یکی مثلا چه میدونم کوکتل میندازه، یکی وای میسه با تیر کمونی که مثلا تیرش مخصوصه تیر میزنه. Much stronger emphasis on the importance of the choices you make in the long term for your character. ما خیلی تمرکز رو گذاشتیم روی اینکه انتخابایی که شخصیتتون شما براش میکنید چه تأثیری تو نوع گیم پلی داشته باشه. یعنی اینجوری نیست که همه چی از قبل اسکریپتد یا ما تعیین کرده باشیم. انتخاب‌های شما تعیین میکنید که مسیر اون مبارزه چجوری بره جلو یا به هر حال مسیر بازی چجوری بره جلو. کلکتیبل هم داره. Through the weapon upgrade system, through the player upgrade system,
there aren't enough resources in a single playthrough to fully upgrade your character. بعد این چیزا رو پیدا کنیم که بتونیم آپگرید کنیم. این مجله ها رو، مجله شکار بود. The choices that you make, you're going to have to live with. And we wanted to make sure that all of the choices that you made had a really noticeable and tangible effect on the. میگه تمام آپگریدایی که میکنید کاملا دیگه میمونه، یعنی اینجوریه که بعداً برید عوضش کنید یا هر چیزی و برید نیو گیم کنید دیگه مثلا. و خب همین باعث میشه که خب خیلی انتخاباتون رو دقیق‌تر و اون نسبت به اون کارهایی که میخواین انجام بدین انتخاب کنید. The way that you play. اون روشی که میخواین بازی کنید. You feel a greater kinship with Ellie because you are living with decisions that you've already made. Like you are continuing this through line of her journey through this world, and the moment-to-moment gameplay is influenced by that in a way that we haven't before. The realization that your choices have these long-term consequences is very much like the nature of the narrative of the game. And I'm happy that تمام انتخابات شما توی اون نراتیو یا روایت داستانی بازی تاثیر داره، توی اون نوع چه اتفاقایی که تو محیط بازی میفته تاثیر داره. the mechanics are supporting that. و تمام مکانیک‌های این بازی این هدف ما رو دنبال میکنه. خب بچه‌ها این از تریلر بررسی عمیق گیم پلی بازی که خب توضیحات خیلی جالب دادن و این تاکید بر مخفی کاری کاملا موج میزنه توی بازی. این تاکید بر جستجو، چه میدونم کنجکاوی کردن توی محیط که کمک میکنه به اون کرافتینگ، سیستم کرافتینگ. چیزی که گفتم توی بازی اول واقعا کم بود، اصلا نبود، در اصل یه چیز ظاهری بود اون کرافتینگش و آپگریدینگش، ولی خب اینجا قشنگ داره میگه ما برای که به پلیرها این چیز رو بدیم، این موتیویشن رو بدیم، این انگیزه رو بدیم که برن محیط ها رو بگردن، این کرافتینگ رو داشتیم که خب بعد این چیزایی که میسازن کمک میکنه به اینکه اون استایل پلی بازی کردنشون تغییر بدن. یکی مثلا میخواد هی کوکتل مولوتوف بندازه مثلا چند نفر رو بکشه، یا یکی میخواد با تیر کمان بره جلو. به هر حال بعد متریال پیدا کرده باشه که بتونه تیر کمان بسازه. اینجوریه که بری چه میدونم در یه مغازه 10 تا تیر کمان بخری بذاری، بعد جستجو کنی اگه میخوای اونجوری بازی کنی. و خب خیلی نکات جالبه و این نشونه که چقدر گیم پلی بازی عمیق شده برای اینکه شما رو غرق در محیط اون بازی بکنه. خب این دو تا تریلر رو یعنی استیت اف پلی دیدیم، اینم میدیم و یه تریلر کوتاه دیگه هم هست که نسخه لیمیتد ادیشنه که خودم هنوز ندیدمش. اینم بریم با هم دیگه نگاه کنیم و در نهایت جمع بندی کنیم تمام چیزایی که توی این سه تا ویدیو دیدیم. You have no idea what you're walking into. You don't know how large that group is. چجوری میخوان بفروشن اینا رو توی این وضعیت کرونا؟ Armed. اوه سطحشو ببین. I don't care. چرا ما نباید هم چیز داشته باشی؟ اوه او دستش هم نوشته داره Last of Us خب چیز کوتاهی بود، چیز خیلی طولانی نبود. در کل اصل کاری اون استیت آف پلی بود که خیلی نکات جالبی توش بود. این که دشمنای جدید توی بازی اضافه شده، دشمن اصلی ما انسان ها هستن دیگه، مثل اون قدیم فقط کلیکر ها نیستن. و خب دو تا گروه مختلفه که WFL ها هستیم، نمیدونم WFL بود دیگه، آره با گروه سکار، یه اسم دیگه هم داشتن، گروه مذهبی که یه فرقه مذهبی هست که کارهای آدما رو میگیرن زجر کش میکنن اینجور چیزا. درگیرمون با اینا دو تا وسط اینا دو تا جنگ با هم دارن سر اون نایه، ما هم وسط اینا هستیم، با هر دو تاشون مشکل داریم. بعد خود ما هم یه اتفاقی برامون افتاده که دنبال یه انتقامیم، ببین چه چیزایی بشه دیگه. در حال همونجور که بهتون گفته بودم بازی به شدت عالیه، یعنی حتی اگه آخرش هم به قول اون لیکا میدونید، نمیدونم واقعا اگه اون آخره اینقدر مهمه که تمام این چیزای خفن از دست بدیم به خاطر که اون یه لیک کوچیک شده. خیلی جالبه برای من واقعا اون شخص رو ببینم. ولی خب میگم اونا همش جویه که فن بویزم راه انداخته بودن برای که بگن لاست اف اس بده، لاست اف اس بده. خیلی هاشون که اصلا قرار نبوده بازیش کنن چون پلی استیشن 4 نداشتن. این یه گروه اینا رو ولشون کن، اونا طبیعیه اونجوری خودشون پاره کنن برای اینکه اینجوریه. ولی من ناامیدیم گفتم از طرفدارای پلی استیشن 4 بود که خب به خاطر یه همچین چیزی داشتن میکودن و این نشونه که اونا طرفدارش نبودن دیگه. طرفدار پلی استیشن 4 کار نه، طرفدار ناتی داگ نبودن. به خاطر اینکه منی که عاشق ناتی داگم، نه به خاطر این نیست که عاشق پلی استیشنم، نه اصلا ربط این پلی استیشن هیچ ربطی تو این وسط نداره. من بازیای ناتی داگو دوست دارم که
عاشق لاست آف اس هم هستم. برای همین میگم شما هم اینجوری باشید. اگر گیرز آف وار دوست دارید به خاطر گیرز آف وار دوستش داشته باشید، نه به خاطر مایکروسافت. اگر چه میدونم بازی انحصاری این ور دیگه لاست آف اس یا آنچارتد دوست داریم به خاطر خود اون بازی دوستش داشته باشید، نه به خاطر اینکه حالا رو فلان کنسول اومده. و حالا این بود اولین برنامه‌ای که توی خونه جدید رفتیم. خیلی خوب بود، با چیز خوبی شروع کردم و امیدوارم بازی تا اومد بتونم بگیرمش و ویدیوهاشو براتون بذارم و با هم دیگه تجربهش کنیم. ولی خب تا اون موقع یادتون نره که مثل همیشه برای حمایت از من ویدیو رو لایک بزنید، صفحه رو دنبال کنید و اگه دوست دارید از برنامه حمایت مالی بکنید برای تمرین گیم شو که لینکش توضیحات سر بزنید و هر چقدر که دوست داشتین از برنامه حمایت مالی بکنید. مرسی که توی این اولین قسمت در مکان جدید با من بودین. تا قسمت بعدی و یه چیز دیگه از همین گیم شو. خداحافظ.